اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نباشد ای پرسیدن، نباشد ای پرسیدن، تو را خانه کجا باشد؟ نشانی ده اگر یابیم آن، اقبال ما باشد. نگفتی من وفادارم، نگفتی من وفادارم، وفا را من خریدارم. ببین در رنگ رخسارم، بیندیش این وفا باشد. خریدی خانه دل را، خریدی خانه دل را، دل آن توست میدانی. هر آنچه هست در خانه از آن کدخدا باشد. هر آنچه هست در خانه از آن کدخدا باشد.